ژاپنیا که است یک ضرب المثل بسیار زیبا دارد. بذار براتون بگویم. مگه به خاطر میخی نعلی افتاد، به خاطر نعلی اسبی افتاد، به خاطر اسبی سواری افتاد، به خاطر سواری جنگ شکست خورد، به خاطر شکستی مملکتی نابود شد. همه اینها به خاطر کسی بود که همان میخ را درست نکوبیده بود. یادمان باشد هر کاری که ما در دنیا میکنیم، حتی کوچک، اثری بزرگی خواهی داشت. شاید در همان لحظه ما نبینیم، ولی بعدا متوجه خواهیم شد. پس همیشه در زندگیمان قسمی زندگی بکنیم، طوری رفتار بکنیم که مفید واقع شویم. مبادا کدام اشتباهی از ما سر بزنه که در آینده باعث نابودی دیگران شود. پس متوجه خودتان باشید.